خب با من آماده شین برای ایونت شنبه. حالا میگین شنبه چه خبره؟ ای ایرانی های مالزی، شنبه تو فودزانیا پارتیه. پارتی هالووین با من. بزن و بکوبه. نه بگین مالزی ایونت هالووین نداره و دیجی ایرانی نیستا. حالا بریم که آماده شیم. من آهنگایی که می‌خواستم رو دانلود کردم، برای 5 ساعت بزن بکوب بوده 100 تا آهنگ داریم. حالا بریم سکشن آهنگا رو جدا کنیم. و البته من دوست دارم برای خودم یه علامت بزنم بر جایی که بعد میکس کنم، چون خودم بیشتر همه دارم غیر میدم و حواسم نیست. اونجایی که می‌بینید من داره یک فرزند هستم که خیلی دوست داره بغلم بشینه و با من بشینه کار کنه. حالا اینا رو ولش. میریم سراغ بچه‌ها. هر دو دارن با آهنگا عشق میکنن. پیشو که خیلی راحت نشسته و کوینم که همیشه آماده غیر دادنه. کافیه فقط 2 تا بشکن براش بزنی و میاد پا میشه باحال میرفته. حالا هم که بچهای من از آهنگ خوششون میاد، پس خیلی هم عالی، راهو داریم درست میریم. حالا بریم بقیه کار برسیم. اینجا هم که یه ذره غیر میدیم و با آهنگایی که داریم میسازیم حال میکنیم. و من برای آخرین بار میگم ای ایرانی هایی که در مالزی هستین، شنبه ایونت، یادتون نره زنگ بزنین و رزرو کنین.